قسمت 6. پروستوریکا و چالش‌های اقتصادی، بازسازی یا سقوط. تصور کنید در سال 1988 صبح سردی است و در یکی از کارخانه‌های بزرگ در رومسک، ولادیمیر و همکارانش خسته از کار شبانه دور یک اجاق کوچک نفتی نشستند. ولادیمیر که سرپرست بخش تولید است با ناراحتی میگوید: آنها میگویند پروستوریکا قرار است همه چیز را بهتر کند، اما میدانی امروز چه چیزی از مسکو برایمان فرستادند؟ دستور کاهش تولید به جای قطعات یدکی. اگر ماشین‌هایمان از کار بیفتد چه کنیم؟ همکارش ایوان با تلخی پاسخ میدهد: شاید از بازار سیاه بخریم، همانطور که همه این روزها میکنند، اگر هنوز پولی برایمان مانده باشد. پروستوریکا، امید به بازسازی. وقتی میخائیل گورباچف سیاست پروستوریکا بازسازی را اعلام کرد، شوروی در بحرانی بی سابقه غرق بود. اقتصاد که دهه‌ها بر پایه برنامه‌ریزی متمرکز و صنایع سنگین اداره میشد، دیگر توان رقابت نداشت. مردم با کمبود کالاهای اساسی، تورم فزاینده و صف‌های طولانی روز به روز بیشتر ناامید می‌شدند. گورباچف در یک از سخنرانی‌هایش گفت: ما نمی‌توانیم در قرن 20 با فناوری قرن 19 ادامه دهیم. اگر این کشور را بازسازی نکنیم، آینده‌ای نخواهیم داشت. پروستوریکا با هدف ایجاد ترکیبی از اقتصاد برنامه ریزی شده و بازار آزاد طراحی شد. برخی از این اصطلاحات عبارت بودند از آزادی مدیران کارخانه‌ها. مدیران اجازه یافتند تا درباره تولید و فروش تصمیم گیری کنند. تشویق کسب و کارهای خصوصی. برای اولین بار در شوروی کسب و کارهای کوچک مجاز به فعالیت شدند. جذب سرمایه گذاری خارجی. دولت تلاش کرد شرکت‌های غربی را برای ورود به شوروی تشویق کنند. اما این اصطلاحات با مشکلاتی روبرو شد که حتی گورباچف هم انتظارش را نداشت. موانع اجرایی و مقاومت داخلی. پروستوریکا به جای بازسازی اغلب باعث هرج و مرج میشد. مدیران بی تجربه. بسیار از مدیران کارخانه‌ها که سالها به دستورات مرکزی وابسته بودند نمی توانستند در شرایط جدید تصمیم گیری کنند. کمبود کالاها. کارخانه‌ها به جای افزایش تولید اغلب درگیر مشکلات لوجستیکی و تامین مواد اولیه می شدند. النا معلمی در مسکو میگوید: ماه گذشته برای خرید روغن به 4 فروشگاه رفتم و هیچ کدام نداشتند. مجبور شدم از بازار سیاه بخرم. قیمت‌ها آنقدر بالا بود که تقریبا نصف حقوقم رفت. بازار سیاه، اقتصاد در سایه. با کاهش تولید و عرضه، بازار سیاه به یکی از مهمترین راه‌های تأمین کالا برای مردم تبدیل شد. نیکولای، یک مغازه‌دار در کیف میگوید: دلال‌ها کالاها را مستقیما از انبارها می‌خرند، رشوه می‌دهند، با کامیون‌ها جابجا می‌کنند و به ما می‌فروشند. من چاره‌ای ندارم جز این که از آنها بخرم. اگر نفروشم خانواده‌ام گرسنه می‌مانند. در برخی موارد حتی کارکنان دولتی و مدیران کارخانه‌ها نیز در بازار سیاه دخیل بودند. گزارش‌هایی از فروش غیرقانونی مواد اولیه کارخانه‌ها مانند فولاد و نفت منتشر شد. این کالاها به قیمت‌های چند برابر در بازارهای غیر رسمی به فروش می‌رسیدند. ناامیدی و تأثیرات روانی بر مردم. پروستوریکا نه تنها بر اقتصاد بلکه بر روان مردم نیز تأثیر عمیقی گذاشت. بسیاری از مردم احساس می‌کردند که آینده‌ای روشن برایشان وجود ندارد. مارینا، یک کارمند اداری، میگوید: هر روز وقتی به خانه میروم نمیدانم آیا میتوانم چیزی برای شام پیدا کنم یا نه. احساس میکنم که هیچ کنترلی بر زندگیم ندارم. پروستوریکا برای ما فقط یک کلمه است، نه چیزی بیشتر. اختلاف در حزب کمونیست. پروستوریکا که قرار بود اتحاد را تقویت کند، باعث اختلافی شدید در حزب کمونیست شد.
محافظه‌کاران حزب گفتند که معتقدند که گورباچوف اصول سوسیالیسم را نابود کرده است. اصلاح طلبان آنها می‌خواستند اصلاحات به سرعت و گستردگی بیشتری اجرا شود. سرگئی یکی از اعضای حزب میگوید ما در جلسات حزبی بیشتر از آن که کار کنیم دعوا می‌کردیم. هیچ کس نمی‌دانست چه باید کرد. رویای سرمایه‌گذاری خارجی یک شکست دیگر. گورباچف امیدوار بود که با ورود سرمایه‌گذاری خارجی اقتصاد شوروی جانی تازه بگیرد، اما این تلاش‌ها نیز ناکام ماند. قوانین پیچیده، شرکت‌های غربی نمی‌توانستند به راحتی در شوروی فعالیت کنند. فساد اداری، مقامات محلی اغلب با دریافت رشوه پروژه‌ها را متوقف یا منحرف می‌کردند. یکی از مدیران یک شرکت آلمانی در مصاحبه‌ای گفت ما آمده بودیم تا در شوروی سرمایه گذاری کنیم، اما بوروکراسی و فساد هر قدم ما را متوقف می کرد. در نهایت مجبور شدیم پروژه را ترک کنیم. پایانی تلخ تر از آغاز. تا سال 1989 بسیاری از مردم شوروی دیگر به پروستوریکا امیدی نداشتند. کارخانه ها تعطیل می شدند، تورم غیر قابل کنترل بود و صفهای خرید طولانی تر از همیشه به نظر می رسید. الکساندر یک بازنشسته می گوید در زمان استالین حداقل غذا داشتیم، حالا نه غذا داریم نه امید. پروستوریکا برای ما فقط یک شکست دیگر بود. در قسمت بعدی بحران‌های داخلی شوروی چگونه بر کشورهای بلوک شرق تأثیر گذاشت را خواهیم گفت. آیا گورباچف می‌توانست جلوی این سقوط کشورها را بگیرد؟ منتظر باشید.